سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم ایام به کام باشه و هر آنچه که در دل و ذهنتون میگذره به بهترین و راحتترین شکل ممکن براتون اتفاق بیفته. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، مهاجرت، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. بیا که رایت منصور پادشاه رسید، نوید فتح و بشارت به مهر و ماه رسید. جمال بخت ز روی ظفر نقاب انداخت، کمال عدل به فریاد دادخواه رسید. سپهر دور خوش اکنون کند که ماه آمد، جهان به کام دل اکنون رسد که شاه رسید. ز قاطعان طریق این زمان شوند ایمن، قوافل دل و دانش که مرد راه رسید. عزیز مصر به رغم برادران غیور، ز قعر چاه برآمد به اوج ماه رسید. کجاست صوفی دجال فعل ملحد شکل، بگو بسوز که مهدی دین پناه رسید. صبا بگو که چه ها بر سرم در این غم عشق، ز آتش دل سوزان و دود آه رسید. ز شوق روی تو شاها بدین اسیر فراق، همان رسید که از آتش به برگ کاه رسید. مرو به خواب که حافظ به بارگاه قبول، ز ورد نیمه شب و درس صبحگاه رسید. خب دوستان، در این غزل حافظ پرچم پیروزی پادشاه رو نشون میده و مژده و بشارت فتح اون به طوری هست که در کل عالم پیچیده و حتی به خورشید و ماه هم رسیده. بخت روی خوشش رو نشون داده و عدل و دادگستری فریادرس همه مظلومان شده. اما در تفسیر این غزل حافظ به شما نوید شادی و موفقیت رو میده و میگه خبرهای خوبی براتون در راه هست و تلاش‌های بیوقفه شما موفقیت رو در پی داره. حافظ بهتون توصیه میکنه که در برابر مشکلات و سختی‌ها مایوس و ناامید نشید و به خدا توکل کنید. حافظ میگه کسی پا به زندگی شما میذاره که میتونه براتون سعادت، خوشبختی، پیروزی و آرامش رو به ارمغان بیاره، به شرط اینکه شما هم از خواب غفلت بیدار شید، از یاد خدا غافل نشید، دست از تلاشتون بر ندارید و همونطور که گفته شد در برابر سختی ها و مشکلات ناامید نشید. این شخص میتونه شریک احساسیتون باشه یا میتونه مثل یک دوست و همراه برای شما باشه. نیتی که دارید، کاری که قرار هست انجام بدید، فراز و نشیب‌ها و سختی‌های خاص خودش رو داره، اما قابل حل و قابل اجرا هست و میتونید موفقیت رو برای خودتون رقم بزنید. باید بدونید که ناامیدی مثل یک زهر کشنده هست که موفقیت و پیروزی رو از بین میبره. پس شما هم بهتر تردید، شک و دودلی رو کنار بذارید و مطمئن باشید زمانی که با ترساتون مواجه بشید اتفاقات خوبی هم براتون رقم میخوره. حافظ میگه از اونجایی که شما انسانی هستید که همیشه سعی میکنید با اطرافیانتون رفتار خوب و شایسته‌ای داشته باشید، از دیگران هم یک همچین توقعی دارید، اما بدونید که کار خوب انجام دادن نباید به این جهت باشه که شما پاسخ خوبی دریافت بکنید یا نباید کار خوب رو از این جهت انجام بدید که توقع داشته باشید دیگران هم برای شما اون رو جبران بکنن. شما با انجام کارهای خوبتون وجدان خودتون و خدای خودتون رو راضی میکنید.
پس اهمیتی ندید به عکس العمل‌های دیگران و خیلی خودتون رو در قید و بند رفتارهای دیگران قرار ندید. اجر و پاداش کار خوب شما در نزد خداوند خواهد بود. دوستان اگر برای فرزند نیت داشتید، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه که فرزند دومتون در زمینه‌های علمی و تحصیلی موفقیت‌های چشمگیری خواهد داشت. اگر برای بیمارتون هم نیت داشتید، باید بگم به امید خدا شفا برای ایشون نزدیکه و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم هم خرید هم فروش براتون سودآوره. دوستان حافظ میگه این روزگار، این دنیا دوام و بقا نداره، پس لازم نیست که خودتون رو بیش از اندازه درگیر حرص و طمع مال دنیا بکنید. به هر چیزی که احتیاج دارید در حد تعادل خواهید رسید. اگر این اواخر باعث ناراحتی کسی شدید، بهتر از دل اون شخص در بیارید و اگر کسی هم شما رو ناراحت کرده، بهتر اون شخص رو ببخشید و به این فکر بکنید که خودش شاید در شرایط نامساعدی بوده و از روی قصد و غرض با شما این رفتار رو نداشته. دوستان اگر نیت تغییر شغل و تغییر مکان هم داشتید، باید بگم پیشنهادهای جدیدی براتون در راه هست که به نفع شما خواهد بود و براتون اتفاقات خوب رو رقم میزنه. در انتهای این غزل هم دوستان حافظ میگه برای نیتی که دارید، برای کاری که قرار هست انجام بدید، بهتر در کارتون قاطعیت داشته باشید، غفلت نکنید و مصمم باشید. مواظب اطرافیانتون، به خصوص کسانی که نسبت به شما کینه و بغض دارن باشید، چون این افراد قصد ضربه زدن به شما رو دارن و در کمین هستن تا از شما سوء استفاده بکنن و به شما ضربه بزنن. سعی کنید اطلاعاتتون رو در زمینه فعالیتتون، در زمینه نیتی که دارید و کاری که قرار هست انجام بدید افزایش بدید، چون این اطلاعات هست که میتونه کمک زیادی به شما بکنه در رسیدن به هدفتون. و حافظ میگه از اونجایی که شما فردی با اراده، جسور و منطقی هستید، بهتر این خصوصیاتتون رو در کاری که قرار هست انجام بدید هم لحاظ بکنید. سعی بکنید در کارتون، در هدفتون مصمم باشید. اون عنصر وجودی، اون ماهیت حقیقی وجودتون رو نشون بدید و سعی کنید ازش استفاده بکنید برای پیشبرد کارتون و مطمئن باشید در زمان خاص خودش همه چیز برای شما رقم میخوره. تنها کاری که در حال حاضر شما باید انجام بدید و از دستتون برمیاد که انجام بدید اینه که برنامه‌ریزی دقیقی برای اهدافتون داشته باشید، مصمم و با اراده قدم بردارید و منتظر اتفاقهای خوب باشید. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.